فوری ترین غذا همین کوکو سیب زمینی با پنیر و بدون تخم مرغه. قبل هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش هم بزنید تا کانالمون رو گم نکنید. 3 عدد سیب زمینی رو پوست بگیرید و برش بزنید تا سریعتر پخته بشه. داخل قابلمه بذارید، روش آب بریزید تا سطحش با آب پوشیده شه. روی حرارت متوسط بذارید تا کامل بپزه. وقتی پخته شد اجازه بدید کمی سرد شه و بعد پوره کنید. بیش از حد له نکنید چون خیلی چسبنده میشه و به راحتی نمیشه بهش فرم داد. بهش 3 قاشق غذاخوری آرد، نمک، فلفل سیاه، پاپریکا و زردچوبه و پودر سیر بزنید. مخلوط کنید تا کاملا یک دست شه. اندازه یه نارنگی از مواد بردارید و باز کنید. وسطش کمی پنیر پیتزا بریزید و مثل ویدئو ببندید. داخل آرد سفید بغلتونید. اگه دنبال غذاهای جدید، ساده، فوری و با مواد در دسترس میگردی، حتما با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانالمون شو، چون هم به دلیل کوتاه بودن ویدیوها وقت تلف نمیشه و همین که صدها ویدیو آموزشی کاربردی رایگان داخلش هست که مطمئنم خیلی به کارت میاد. وقتی همه رو به همین ترتیب آماده کردید، 2 طرفش رو داخل روغن سرخ کنید تا کاملا طلایی شه. بفرمایید غذای 3 سوتمون بدون تخم مرغ و با ساده ترین مواد آماده شد. نوش جان. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. برای حمایت از ما لایک و کامنت رو فراموش نکنید دوستان.